برای خونم چه لوستری بخرم؟ اول باید ببینیم چه سبکی رو میخوایم تهیه کنیم. بهترین راهنمای شما برای انتخاب سبکتون کابینت و مبلمان هستش. اگر سبک مدرن باشه تکلیف مشخصه. به خاطر دامنه گسترده سبک مدرن، لوسترهای مدرن به راحتی میتونید طبق سلیقه خودتون انتخاب کنید. اما انتخاب سقف بین کلاسیک و نئوکلاسیکه. این دو تا یه فرقایی با هم دارن. در لوستر کلاسیک تعداد شمع‌ها یا همون شاخه‌ها بیشتره. عموما رنگایی که در سبک کلاسیک داریم براق هست. 90% لوسترهای کلاسیک آویز دارن. آویزای کریستالی دارن. اینطوری بگم زرق و برق بیشتری داره لوستر کلاسیک. اما سبک نئوکلاسیک اینطور نیست. تعداد شاخه‌ها یا همون شمع کمتر، از رنگ مات استفاده شده، حالا مثلا طلایی مات، مشکی مات یا سیلور مات. اشتباهی که عموما مردم انجام میدن این که سبک خونه‌شون مدرنه و در کنارش لوستر کلاسیک شلوغ استفاده میکنن که این درست نیست. حالا ببینیم مقدار ساده ترش کنیم. نمیشه گفت انتخاب لوستر یه قانون 0 و 100. برای کار کلاسیک چرا؟ ولی برای کار نئوکلاسیک و مدرن چون یه سبک سبک و ساده تری هستش، میتونیم این دوتا رو با هم ترکیب کنیم. یعنی لوستر نئوکلاسیک رو در فضای مدرن میشه استفاده کرد.